قزاقستان از سال 2023 منتظم ترتیب دادن کارت بانکی را برای خارجیان سخت‌تر می‌کند. محدودیت‌ها از منع دادن کارت به شخصان شروع شد که حق اقامت ندارند. سپس گرفتن رقم‌های مشخص انفرادی را برای خارجیان منع کردند. این رقم برای باز کردن حساب بانکی در مؤسسه‌های خارجی ضرور است. درتر مهلت کارت بانکی برای افرادی که شهروند قزاقستان نیستند تا 1 سال کم کرده شد. همکنون محدودیت‌های نو جاری می‌شود. طرح نو چاره‌های زیرین را پیش بینی می‌کند. طلب از بانک‌ها برای نظارت مشتریان دارای خطر بیشتر که شهروند قزاقستان نیستند، از جمله درباره منع دادن کارت در شکل فاصله‌ای یا توسط نماینده، دادن رقم انفرادی با استفاده از نسخه شناسنامه و سنجش حضور قانونی مشتری در کشوری که از آنجا عملیات بانکی انجام می‌شود. هرچند در قرار آژانسی نظارت و رشد بازار مالی از شهروندان یگان کشور یاد نشده است، ظاهراً گپ درباره روسیه‌گی‌ها است. بعد جاری شدن تحریم علیه روسیه، اکثر شهروندان آن در بانک‌های قزاقستان صورت حساب گشادند. برای خریدن دلار و یا بیرون بردن پول خود، آنها از همین صورت حساب استفاده می‌کردند. این وضع بازاری اسعار را در قزاقستان به مشکل دچار کرد و طلبات به دلار افزوده نگرانی‌ها را از کاهش ذخیره آن به میان آورده است. ساکنان روسیه هم از پول ملی ما ضمن عملیات‌های بانکی زیاد استفاده می‌برند. برای خرید و فروش اسعار روبل را با تنگه برابر کرده، بعد با این تنگه ها دلار خریده می شود. سپس بعضی عملیات حساب برابر کنی انجام داده می شود. این هم یک نوع فشار به پول ملی ما است. از این پیش در شبکه‌های اجتماعی سر و صدای پخش شده بود که رقم‌های انفرادی که بر روسیه‌گی‌ها داده شده بود به طور غیر قانونی بازخواند می‌شود. ولی رئیس کمیته مهاجرت وزارت کارهای داخلی در یک نشست گفت رقم انفرادی بازخواند نه بلکه بیکار کرده می‌شود. ما رقم انفرادی را برای شخصانی که با نقض رسمیات آن را گرفته بودند بیکار کردیم. حالا پرونده در بررسی است. گفته نمیتوانم که با کدام ماده ربط دارد. وقتی تفتیش انجام شد همکاران من میتوانند وضع را شرح دهند. در برابر این عملیات بانکی شخصان واقعی وابسته به مکان جایگیرشوی یا IP ادرس و رقم دستگاه قطع کرده می شود. بانک‌های قزاقستان وظیفه دار می شوند که چنین عملیات را فوراً منع کرده تمام معلومات را درباره مشتری، مکان بودوباش او و سراغه IP و تلفن به بانک ملی فرستند.